أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزیز الحکیم. پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه، حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی به نصر العزیز سے آیات 3 تا 4 سوره جمعه را تلاوت فرمودند. ترجمه این آیات به شرح زیر است: او کسی است که در میان مردم بی سواد پیامبری از خودشان برانگیخت که آیات او را بر آنها می‌خواند و آنها را پاک می‌کند و به آنها کتاب و حکمت می‌آموزد، هرچند قبلا در گمراهی آشکار بودند و از جمله از میان آنها که هنوز به آنها نپیوسته‌اند. او مقتدر و حکیم است. 23 مارس در جماعت احمدیه به عنوان روز مسیح موعود شناخته می شود. دیروز 23 مارس بود. سعادتمندیم که خداوند متعال به وعده خود و پیشگوی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به ما توفیق پذیرفتن امام عصر موعود و حضرت مهدی موعود علیه السلام را عنایت فرموده است. در 23 مارس 1089 حضرت مسیح موعود علیه السلام اولین بیعت اعضا را در لودهیانا گرفتند و با این امر جماعتی از فدایان مخلص تأسیس شد. در آیاتی از قرآن کریم که از سوره جمعه تلاوت کردم، در آن بشارت بندهی وارسته پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به وسیله‌اش اقامه جماعت داده شده است. علاوه بر این آیات دیگری نیز در قرآن کریم درباره ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام وجود دارند. علاوه بر این در احادیث نیز پیشگویی‌های درباره ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام و امام مهدی علیه السلام وجود دارد. در حال حاضر شرح این آیات سوره جمعه را به تفسیر حضرت مسیح موعود علیه السلام نقل می‌کنم و پس از آن به اختصار نشانه‌ها و وقایع پیشبینی شده در این عصر و پیشگویی‌های مختلف و همچنین ادعای حضرت مسیح موعود علیه السلام بر اساس نوشته‌هایش بیان می‌کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در تفسیر آیه مذکور می‌فرمایند: ماهیت این آیه این است که خدای متعال همان کسی است که رسول خدا را در عصری مبعوث کرد که مردم کاملا از علم و حکمت بی بهره بودند.
از این گذشته چشم انداز هر علوم دینی که به وسیله آن به کمال نفس می رسید و علم و افعال بشر به اوج خود می رسید به کلی از بین رفته بود. تمام آموزه های مختلف برای اصلاح روح به کلی از بین رفته بود. به علاوه مردم گمراه شده بودند، یعنی از خدا و راه راست او دور شده بودند. سپس در چنین زمانی خداوند متعال رسول خود را مبعوث کرد که روحشان را اصلاح کرد و از علم کتاب آکنده کرد و حکمت با نشانه ها و معجزات آنان را به یقین کامل رساند. از پرتو شناخت خدا دلهایشان را روشن کرد. پس از آن حضرت فرمودند که گروه دیگری از مردم هستند که در آخر الزمان ظهور خواهند کرد. آنها نیز در ابتدا در تاریکی و گمراهی و از علم و حکمت و یقین بی بهره بودند. سپس خداوند آنها را نیز مانند اصحاب قرار می دهد، یعنی اصحاب هرچه می دیدند شهادت هم می دادند تا جایی که اخلاص و میزان اعتقادشان به اخلاص و اعتقاد صحابه شباهت داشت. همچنین در روایات صحیح نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در هنگام بیان این آیه دست خود را بر شانه سلمان فارسی نهادند و فرمودند لو کان الایمان معلقا بالثریا لناله رجل من فارس و من هؤلاء، به این معنی که اگر ایمان به ستاره ثریا بالا رود مردی از بنی فارس آن را برمیگرداند. این نشان می‌دهد که در روزهای آخر مردی از نژاد فارس متولد می شود، در روزگاری که در مورد آن نوشته شده است که قرآن به آسمان ها بالا می رود. این زمان همان زمان مسیح موعود علیه السلام است. با ایمان و اطلاع قرآن به آسمان به این معناست که مردم دیگر به آن عمل نمی کنند و این زمان ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام است. علاوه بر این مرد فارس غیر از مسیح موعود نیست، زیرا هجوم آموزه های دروغین مسیحی که قرار بود مسیح موعود برای آن بیاید و بشکند حمله به ایمان است. همه این نشانه ها در مورد زمان هجوم عقاید دروغین مسیحی ذکر شده و نوشته شده است که این حمله تأثیر بسیار منفی بر ایمان مردم خواهد داشت. این حملات به عبارت دیگر هجوم دجال نامیده می شود. در روایات اومده است که در هنگام یورش آن دجال بسیاری از مردم ساده لوح از خدای بیشریک را انکار می کنند و غیرت ایمانشان کم می شود. علاوه بر این مهمترین وظیفه مسیح موعود تجدید حیات ایمان خواهد بود، زیرا حمله بر ضد ایمان و سنت زیر است. لو کان الایمان، حتی اگر ایمان به ثریا صعود کند، که در مورد مردی اهل فارس است، ثابت می کند که او بار دیگر برای تثبیت ایمان خواهد آمد. بنابراین همانطور که زمان مسیح موعود و مراد اهل فارس یکسان بود و وظایف آنها نیز یکسان بود، یعنی برای برقراری مجدد ایمان. به همین دلیل است که مسلماً ثابت شده است که حضرت مسیح موعود علیه السلام خود مردی اهل فارس بوده است و آیه زیر در مورد او اشاره دارد و آخرین منهم لما یلحقوا بهم، و از جمله دیگرانی از آنها که هنوز به آنها نپیوسته‌اند. معنای این آیه این است که پس از مدتی گمراهی کامل تنها دو گروه هستند که به هدایت و حکمت میرسند و معجزات و برکات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را شاهد هستند. اولا اصحاب پیامبر اکرم که قبل از ظهور در تاریکی مطلق بودند و بعد از آن به لطف خداوند عصر نبوت را مشاهده کردند و با چشمان خود معجزات را مشاهده کردند و شاهد تحقق پیشگویی بودند. علاوه بر این سطح اعتقاد آنچنان تقدیری در درون آنها ایجاد کرد که گویی یک روح واحد بودند. دسته دوم پیروان حضرت مسیح موعود علیه السلام هستند که طبق آیه مذکور مانند صحابه هستند، زیرا
این گروه نیز مانند صحابه شاهد معجزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بوده و پس از تاریکی و گمراهی هدایت شونده می شوند. و در آیه آخرین منهم و از میان آنان از این گروه در کلمات منهم یاد شده است که دلالت بر این دارد که بر این گروه میزانی از آن تعلق می گیرد. برکات تشبیه شدن به اصحاب و نیز شاهد تحقق معجزات، اما میان سالان به طور کامل از این نعمت بهره نخواهند برد. این دقیقا همان چیزی است که امروز اتفاق افتاده است. پس از 300 سال باب معجزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گشوده شده و مردم با چشمان خود شاهد بودند که خورشید گرفتی و ماه گرفتگی ماه مبارک رمضان آشکار شده است. و به روایت دارالقطنی و فتاوی ابن حجر، یعنی ماه و خورشید در ماه رمضان افتاد. علاوه بر این در مفاد حدیث ماه گرفتگی در شب اول و شبایی که می توانست رخ دهد واقع شد و خورشید در وسط روز از بین روزهایی که می توانست رخ دهد گرفت و این در زمانی بود که مدعی مهدی بودن نیز حضور داشت. این حالت از زمان پیدایش زمین و آسمان به وجود نیامده است، زیرا کسی نتوانسته نمونه ای از آن را از تاریخ ارائه دهد. هیچ کسی نمیتواند این را از تاریخ ثابت کند که چنین اتفاقی هرگز به عنوان یک نشانه رخ داده است. این معجزه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود که مردم آن را با چشم خود دیدند. علاوه بر این هزاران نفر ظهور ستاره ذوالسنین دنباله‌دار بزرگ 1882 را دیدند که گفته میشد در زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام و مهدی موعود ظهور شد. به همین ترتیب میلیون ها نفر شاهد آتش سوزی جاوا بودند. همینطور همه با چشم خود شیوع طاعون و حرام حج را مشاهده کردند. ساخت راه آهن در کشور و ترک شتر همگی از پیشگویی‌های پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است، مانند آنچه صحابه شاهد آن بودند. به این دلیل خداوند تبارک و تعالی در مورد این امت آخر کلمه منهم را به کار برد و نشان دهد که از نظر مشاهده معجزات نیز به صحابه شباهت دارند. فقط در نظر بگیرید که آیا در طول 1300 سال گذشته کسی دورانی شبیه زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را تجربه کرده است؟ جماعت ما که در این عصر برپا شده است از بسیاری جهات به اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شباهت دارد. مردم ما شاهد معجزات و نشانه هایی هستند که اصحاب شاهد آنها بودند و از آیات و نشانه های تازه بهشتی نور و یقین میگیرند. همانطور که اصحاب انجام دادن آنان در راه خدا بر استهزا و تمسخر و سرزنش مردم صبر میکنند و آزار و تحریم را تحمل میکنند، همان گونه که اصحاب تحمل کردند. آنها مانند اصحاب کمک نشانه های آسمانی و تکیهگاه های روشن و آموزه های حکیمانه زندگی پاکی دارند. نمونه های بیشماری از این دست وجود دارد. در میان آنان بسیارند که در هنگام نماز گریه می کنند چنان که اصحاب گریه می کردند، چنان که سجده هایشان خیز شد. بسیاری از آنها رویاهای واقعی می بینند و به آیات الهی مشرف می شوند، چنان که در مورد اصحاب نیز چنین بود. بسیاری از آنان نیز مانند اصحاب سرمایی را که با زحمت به دست می آورند صرف ترویج فعالیت های جماعت می کنند، صرفاً برای جلب رضایت خداوند متعال. بسیاری از آنان مرگ را در نظر دارند و با دلی لطیف و چنان که سیره اصحاب بود راه حق را می پیمایند. آنها حزب خدا هستند که خود خداوند آنها را حمایت می کند و دلهایشان را هر روز پاک می کند و سینه هایشان را از حکمت ایمان پر می کند و با آیات آسمانی آنها را به سوی خود می کشاند، همانطور که با اصحاب کرد. به طور خلاصه این جماعت همه آن نشانه هایی را که در کلمات ذکر شده است نشان می دهد. آخرین منهم از جمله دیگران از میان آنها کلام خدای سبحان باید محقق شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند آیه آخرین منهم نیز دلالت می کند که همون گونه که این جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام به جماعت صحابه شباهت دارد،
امام این جماعت نیز به عنوان ذیل خود به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم شباهت دارد. خود پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مهدی موعود را شبیه به او توصیف کرده و در درون خود دو شباهت ها داشت. یکی نسبت به عیسی مسیح علیه السلام خواهد بود و به همین دلیل است که او را مسیح هم می نامند. شباهت دوم در رابطه با پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم خواهد بود که به همین دلیل او را مهدی می نامند. با اشاره به این راز نوشته شده است که قسمتی از بدن او در ظاهر و رنگ اسرائیل خواهد بود، دیگری در ظاهر و رنگ عربی خواهد بود. حضرت عیسی علیه السلام در زمانی آمدند که امت موسی علیه السلام بر اثر هجوم فیلسوفان یونان در وضعیت اسفناکی قرار داشتند. تعالیم داخل تورات، پیشگویی‌ها و معجزات آن به شدت مورد حمله قرار گرفت. علاوه بر این وجود خدا به عنوان کسی شناخته می‌شد که بر اساس فلسفه یونانی با خلقت آمیخته است و بر نام ریس اراده و وجدان نیست. به عبارت دیگر او را درست مانند یک مخلوق عادی می دانستند که از تمام قدرت‌ها برخوردار نبود، هرچه او خواست انجام دهد. علاوه بر این نظام نبوت نیز مورد تمسخر قرار گرفت. از این رو خداوند با مأمور کردن حضرت عیسی که 1400 سال پس از موسی آمده بود بر آن شد که شهادتی بر صحت نبوت موسی و نیز صدق آن روزگار ثابت کند و بار دیگر بنای موسی را تعمیر کند. به همین ترتیب مسیح موعود نیز در آغاز قرن 14 برای این امت مسلمان مبعوث شد. هدف از ظهور او رد و جعل حملات مختلف فلسفه و فریب اروپایی و نیز رد نبوت معجزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و ادعای آنها علیه آموزه های قرآن و تحقیر آنها بود. برکات و درخشش اسلام افزون بر این تا مقام والای نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با شهادت و تکیهگاه تازه در برابر حق جویان بدرخشد. این همان موضوع بسیار پیچیده است که در مورد آن وحی نازل شد که در براهین احمدی آمده است و ثبت شده است که این وحی الهی در حضور صدها هزار نفر منتشر شد و بدین شرط است بخرام که وقت تو نزدیک رسید و پای محمدیان بر منار بلندتر محکم افتاد. حضرت مسیح موعود علیه السلام معنای آن را چنین بیان کردند و ترجمه کردند، فرمودند اکنون پیش بیایید و بیرون بروید، ظهور کنید، زیرا زمان شما نزدیک است. اکنون زمان آن فرا رسیده است که قوم محمد صلی الله علیه وسلم از گودال یعنی مسلمانان بلند می شوند و گامهایشان بر برج محکمی استوار می شود. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند محمد صلی الله علیه و آله و سلم برگزیده رئیس پیامبران، خداوند همه امور شما را سامان می بخشد و هر آنچه را که می خواهید به شما عطا می کند. پروردگار تمام جهان توجه خود را به این معطوف خواهد کرد. مقصود از این نشانه این است که قرآن کتاب خدا و سخنان دهان من است و عمیقاً در نظر بگیرید که برای نشانه های من چه هدفی در نظر گرفته شده است. خداوند متعال این را در قالب وحی ذکر می کند. همین الان اشاره کردم که عیسی علیه السلام دقیقاً به همین دلیل آمد تا در زمان کفر و انکار تورات را با نشانه های جدید تصدیق کند و به همین دلیل است که خداوند مرا مبعوث کرده است که تا به نشانه های خبری حقانیت قرآن بر غافلان آشکار شود. کلمات زیر در وحی بر همین حقیقت دلالت دارد. پای محمدیان بر منار بلندسر محکم افتاد. در وحی دیگر که در براهین احمدیه آمده است نیز به این موضوع اشاره شده است. یعنی خداوند بخشنده است که قرآن را تعلیم داده است تا قومی را که پدرانشان انظار نشده‌اند بیم دهی که راه گناهکاران آشکار شود. آشکار شدن راه گناهکاران یعنی کلام خدا به آنها ابلاغ شده است. بگو به من امر شده است که نخستین مؤمنان باشم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگر کسی بگوید حضرت عیسی علیه السلام برای تصدیق حقانیت تورات به عنوان پیامبر آمده است،
پس شهادت تو در برابر شهادت او چه ارزشی دارد؟ عیسی به عنوان پیامبر خدا مبعوث شد و آمد تا به صدق تورات شهادت دهد، اما شما به چه مقامی آمده اید تا به آن شهادت دهید؟ حقانیت قرآن کریم و می گفتند در این مورد برای شهادت جدید به پیامبری نیاز بود، یعنی این سوالی است که مردم می توانستند مطرح کنند. پاسخ این است که در اسلام باب نبوتی بسته است که حجت خود را برپا کند، یعنی نبوتی که شریعت خود را می آورد. خداوند متعال می فرمایند ولکن رسول الله و خاتم النبیین، و در حدیث آمده است که لا نبی بعدی، و در کنار آن وفات حضرت عیسی علیه السلام و از آیات سری قرآن کریم ثابت شده است. بنابراین امید داشتن به بازگشت او به این دنیا بیهوده است. اینها همه در قرآن و روایات ذکر شده است و همچنین اشاره شده است که حضرت عیسی از دنیا رفته، بنابراین اعتقاد به ظهور مجدد او اشتباه است. اگر پیامبری اعم از جدید و قدیم می آمد، چگونه پیامبر ما خاتم الانبیا باقی می ماند؟ به عبارت دیگر او از خارج از مهر خود ظاهر می شود، همانا باب وحی قدسی و گفتگوی الهی بسته نیست، یعنی دین حق با نشانه های تازه گواهی و تصدیق می شود. پس آیات خدا چه به واسطه پیامبری و چه از اولیای الهی همه یکسان است، زیرا عطا کننده یکی است. این جهل و حماقت کامل است که فکر کنیم خدا وقتی خداوند متعال به وسیله پیامبری نصرت الهی را عنایت کند قدرتمندتر و باشکوهتر، و اگر از طریق اولیایی باشد آنقدر قدرتمند و باشکوه نیست. در مقابل نشانه های برای حمایت از اسلام در زمانی آشکار شد که نه پیامبری وجود داشت و نه حدیث. مثلا نشانه ای که به صورت هلاکت اصحاب الفیل تجلی یافت. این پاسخ به کسانی است که میگویند اگر پیامبری نباشد چنین نشانه های آشکار نمی شود. در واقع حتی اگر پیامبری هم نباشد باز هم می توان چنین نشانه هایی را از طریق شخص مقدس آشکار کرد، همانطور که در مثال اصحاب الفیل یعنی اهل فیل می بینیم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند این یک واقعیت پذیرفته شده است که برتری یک حدیث، ولی در واقع معجزه پیامبر است که از آن پیروی میکند. اگر تعالی فی نفسی معجزه پیامبر باشد شایسته نیست مؤمنان بین معجزات فرق بگذارند. علاوه بر این از روایات صحیح ثابت شده است که محدث مانند پیامبران و رسولان از مبعوثان خداوند هستند. این یکی دیگر از دلایل این است که محدثان از انبیا و رسولان به شمار می روند. حدیث بخاری را با دقت بخوانید. و ما ارسلنا من رسول ولا نبی ولا محدث، ما هیچ پیامبری نه رسولی و نه محدثی نفرستادیم. همچنین در روایتی دیگر آمده است علماء امتی که انبیاء بنی اسرائیل، علمای امت من مانند پیامبران بنی اسرائیل هستند. صوفیان این روایت را از خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با رؤیاهای خود تایید کرده‌اند. به عبارت دیگر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گواهی بر این امر دریافت کردم. همچنین باید در نظر داشت که کلمه رسول در صحیح مسلم برای حضرت مسیح موعود علیه السلام به صورت استعاری و تمثیلی به کار رفته است. اول دلیل حدیث بودن و سپس این که در حدیث حضرت مسیح موعود علیه السلام به عنوان پیامبر یاد شده است ارائه کرد. به همین دلیل از خداوند متعال چنین کلماتی به نفع من استفاده شده است که در براهین احمدی نوشته شده است. در وحی چنین آمده است والذی ارسل رسوله بالهدی. در اینجا منظور از رسول این حقیر یعنی حضرت مسیح موعود علیه السلام است. سپس به وحی در براهین احمدی بنگرید تا در آن وحی زیر نوشته شده است جری الله فی هلال الانبیا، یعنی قهرمان خدا در لباس پیامبران. آنها ادعا می‌کنند که حضرت مسیح موعود علیه السلام پیامبر نیست، بلکه در احادیث آمده است و خداوند متعال نیز از طریق وحی به او خبر می‌دهد که او واقعا پیامبر است. در این وحی من رسول و پیامبر نبی نامیده شده‌ام. بنابراین این که کسی را که
خود خداوند نام او را گذاشته است. جزو عامه مردم بدانیم وقاحت بالایی است. شهادت آیات خدا به هیچ وجه ضعیف نیست، چه به وسیله پیامبر باشد و چه محدث. در حقیقت نبوت و فیض معنوی پیامبر ما جلوه‌ای می آورد که گواهی خود را می دهد، در حالی که آن حضرت به سادگی به این مقام می رسند. علائمی که آشکار می شود که در اصل صدق پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و یا هر کس دیگری که نشانه ها سری که او آشکار می شود صرفا در نتیجه آن ذکر می شود. پس در حقیقت قدیسی که گواست از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به جمال می رسد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از او به آن نمی رسد. حضرت مسیح علیه السلام در مورد ادعای خود می فرمایند هنگامی که خداوند جهان را در حالتی مهلک و زمین را پر از شرارت و ظلم و ستم دید، مرا به رسالت تبلیغ حق و اصلاح جهان فرستاد و زمان چنان بود که مردم شاهد پایان قرن 13 و وارد قرن 14 شده بودند. سپس به فرمان الهی از طریق اعلامیه‌های چاپی و سخنرانی‌های عمومی صدای خود را بلند کردم و به همگان اعلام کردم که مقدر شده است که در آغاز این قرن توسط خداوند برانگیخته شوم تا دین را دوباره زنده کنم و ادعا کنم که به خدا معبود شده‌ام. مأموریت است که ایمانی را که از روی زمین محو شده است بازگرداند و با دست خود خداوند همه انسانها را به تقوا و درستی بازگرداند و آنها را اصلاح کند و خطاهای اعتقادی و رفتاری را برطرف کند. چند سال بعد از طریق وحی الهی برایم فاش شد که مسیحی که از قدیم الایام به این امت وعده داده شده بود و آخرین مهدی که مقدر شده بود و بعد از زوال اسلام ظهور کند و عطا شود. هدایت مستقیم خداوند با کسی که قرار بود یک بار دیگر تغذیه معنوی را فراهم کند، همانطور که از قبل مقرر شده بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نیز در 1300 سال پیش به او بشارت داده بود وجود ندارد. غیر از من آیات الهی در این زمینه از جانب خداوند رحمان به قدری واضح و پیگیر به من رسید که کمترین شک و شبهه‌ای در این مورد باقی نماند. هر مکاشفه‌ای که در این زمینه می آمد مانند میخ فولادی در ذهن من ثابت می شد و همه این مکاشفات حاوی پیشبینی‌های عمیقی بود که بعداً با وضوح روشنایی روز محقق شد. سپس حضرت مسیح علیه السلام می‌فرمایند در روزگار و عصری که نور شناخت خدا به تدریج کاهش می‌یابد تا جایی که در اعماق هزاران روح تاریک پنهان می‌شود و به سبب آن مردم به الحاد روی می‌آورند و زمین پر از گناه و جهل می‌شود و بی‌شرمی و عزت و عظمت و جلال خداوند متعال حکم می‌کند که یک بار دیگر خود را به مردم نشان دهد. از این رو همان گونه که از قدیم الایام بوده است، پس از مشاهده این شرایط و نشانه ها در زمان ما خداوند متعال مرا در رأس قرن 14 برای احیای ایمان و شناخت خداوند مبعوث کرده است. همراه با یاری و لطف او آیات آسمانی به دست من متجلی می شوند و به خواست و تدابیر او دعایم را قبول می شوند و از امور غیب مطلع می شوم. حقایق و علم قرآن بر من نازل شده است. مسائل پیچیده و دشوار مربوط به شریعت روشن شده است. سوگند به آن خدای مهربان و بزرگواری که دشمن باطل است و دروغگویان را که از سوی او مبعوث شده ام نابود می کند. در مناسب ترین زمان اعظم شده و به دستور ایشان منصوب شده ام. او در هر قدمی با من است و مرا تباه نمی کند و امت مرا هلاک نمی کند تا آنچه می خواهد محقق شود. او مرا در آغاز قرن 14 برای تکمیل نور خود مأمور کرد و در ماه رمضان ماه گرفتگی و خورشید گرفتگی را به وجود آورد و نشانه های آشکاری را که در زمین نشان داد که برای جوینده حقیقت کافی است و چنین کرد و حجت های او را کامل کن. سپس حضرت مسیح علیه السلام در مورد ادعای دیگران می‌فرمایند که این حق آنهاست که بپرسند چرا باید این ادعای حضرت مسیح علیه السلام را بپذیرند. چه دلایلی وجود دارد که بر اساس آن بپذیرند که او واقعا مسیح علیه السلام است؟ می توان پذیرفت که عصر آن را
که عصر آن را می طلبد و شرایط و نشانه ها همه موجود است، اما چگونه می تواند فهمید که او واقعا مسیح موعود علیه السلام است؟ و این بیان می کنند پاسخ این است که همه اشاراتی که در قرآن کریم و روایت در مورد حضرت مسیح موعود علیه السلام و آن موعود آمده در من و در عصر من و در سرزمین من جمع شده است. مثلا عصر و کشور و شهری که قرار بود مسیح موعود علیه السلام در آن ظهور کند و اوضاع و حالی که مخصوصا ظهور او را ایجاب می کرد و بلایای زمینی و آسمانی که نشانه ظهور او را ذکر شده بود و علم و آموختن که باید ویژگی او باشد همه در من ترتیب شده است. در میان ادعای او بلاها و بیماریها و دلدله ها و آیات آسمانی تحقق می‌یابد، خداوند متعال نیز به دست او نشانه های آشکار می کند. پس چگونه می توان گفت که او مسیح موعود نیست؟ همان شواهد هستند. خداوند متعال همه اینها را در دوران من و در سرزمین من جمع کرده است، پس برای اطمینان بیشتر آیات آسمانی را به نفع من آشکار کرده است. ایشان تشریف فرمودند از نشانه های آسمانی می توان به دنبال دار بزرگ، خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی، شیوع طاعون، زلزله و بسیاری موارد مشابه دیگر اشاره کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان توفیق این جماعت و نشانه ها و کمک هایی که ظاهر شد جنبه های مختلفی را ذکر کردند. همانطور که قبلا اشاره کردم که کتاب های زیادی در این زمینه نوشتند. من چند نمونه از این ارائه می کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند یک نشانه بزرگین است که 23 سال پیش در براهین احمدیه وحی ارائه شد، مبنی بر این که مردم تلاش میکنند تا این حرکت را از این بین ببرند، یعنی این جنبش را از بین ببرند. در واقع مردم هنوز تلاش میکنند تا امروز پس از 132 سال این کار را انجام بدهند. آنها هر نقشه ای را خواهند ساخت، اما خداوند متعال می‌فرمایند من به پیشرفت این نهضت و تکمیل شدن آن نگاه خواهم کرد. جماعت همان گونه لشکر آن می‌شود تا روز قیامت پیروز خواهند بود و من شما را در گوشه و کناره جهان می‌شناسم. میرسانم تعداد زیادی از مردم از مکانهای دور خواهند آمد و کمک‌های مالی از هر طرف خواهند آمد. خانه‌های خود را وسعت دهید، زیرا در آسمان‌ها نیز همین نمادگی ها فراهم می شود. اکنون زمان بیان این پیشگویی را مشاهده کنید که اکنون در حال تحقق است. اینها سرودهای خداست که برای صاحبان بصیرت قابل مشاهده است، اما به گفته نابینیان هنوز نشانه ظاهر نشده است. همانطور که اشاره کردم این به جزئیات زیادی می رسد. من چند نشانه دیگر را آرایی خواهم کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در خصوص نشانه های عقلی و نصرت الهی می فرمایند یک بار یکی از آقایان هندو که نامش را به خاطر نمی آورم به دیدن من در قادیان آمد. سپس نوشته است که نام او را به خاطر می آورم. نامش سوامی شوگند چندر بود. او گفت که میخواهم یک همایش مذهبی برگزار کنم. نامی که برای این همایش تبلیغ شده درم مختصو جلسه اعظم مذاهب کنفرانس ادیان بزرگ است. از من خواست مقاله‌ای درباره زیبایی‌های دینم بنویسم تا خوانده شود. در کنفرانس اولش انکارش کردم، اما او اصرار کرد که باید بنویسم. من میدانم که نمیتوانم با قدرت خودم کاری انجام دهم. در واقع من اصلا قدرتی ندارم. من نمیتوانم حرف بزنم مگر این که خدا مرا به حرف زدن وادار کند و نمیتوانم چنین ببینم مگر این که او مرا بینا کند. بنابراین از خدا خواستم که گفتاری را برای من آشکار کند که بر همه سخنرانی های آن کنفرانس پیروز شود. بعد از این دعا دیدم قوتی در من دمیده شده است و وجودم تلنگری از این قدرت آسمانی را احساس کردم. دوستانی که در آن زمان حضور داشتن میدانند که من هیچ پیشنویس اولیه این گفتگان را ننوشتم. هرچه نوشتم به صورت عجولانه نوشتم و من با چنان سرعت و عجله‌ای می نوشتم که کپی نویسا برای همگان شدن با من سخت بود. پس از پایان نوشتن گفتار این وحی را خداوند متعال دریافت کردم. مضمون بالا رها این مقاله عالی اعلام شده است. به این ترتیب هنگامی که آن مضمون در آن کنفرانس خوانده شد، حضار در حالی که
آن را خوانده بودند در حالت خالصه بودن و تشویق از هر طرف به گوش می رسید، به طوری که نجیب زاده هندو که ریاست کنفرانس را بر عهده داشت نتوانست از فریاد زدن خودداری کند. این مقاله بر همه دیگر برتر اعلام شده است. این روزنامه یک روزنامه انگلیسی به نام سیول اند میلتری گزت که از لاهور منتشر می شود نیز شهادت خود را منتشر کرد، مبنی بر اینکه این روزنامه از همه موارد دیگر فراتر رفته است. حدود 20 روزنامه اردو نیز همین شهادت را دادند، به استثنای چند فرد متعصب. این مرد در آن کنفرانس به هر زبانی پیروز شده بود. تا امروز صدها نفر وجود دارند که به همان شهادت ادامه می‌دهند. در واقع امروز نیز مردم پس از خواندن احمدیت را میپذیرند، یعنی خواندن فلسفه تعالیم اسلام. بنابراین با شهادت هر فرقه‌ای و همچنین روزنامه‌های انگلیسی پیشگوی من این بود که این مقاله از همه چیز فراتر رفت. دیگران برآورده شد این چالش مانند چالشی بود که حضرت موسی علیه السلام باید در برابر ساحران انجام می‌دادند، زیرا در این همایش نمایندگانی از مکاتب مختلف در مورد عقاید خود به ایراد سخنرانی پرداختند. برخی از آنها مسیحی، برخی هندوهای سناتن دھرم و آریا سماج، برخی براهاموس، برخی سیخ و برخی مسلمان مخالف ما بودند. همگی عصای خود را به مارهای خیالی تبدیل کرده بودند. اما هنگامی که خداوند عصای حقیقت اسلام را در قالب گفتمانی ناب و عمیق بر سر آنان باز کرد، به مار پیتون تبدیل شد و همه آنها را بلعید. تا امروز همه مردم به خاطر گفتاری که از زبان من صادر شده بود ستایش میکنند. فالحمدلله علی ذالک. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر پیشگوی دیگری می‌فرمایند این نشانه الهی است که در براهین احمدی آمده است. ای احمد، چشمه های فصاحت و تیزبینی از لبانت جاری شده است. این امر در حال حاضر برای چندین سال به طور مداوم محقق شده است. کتاب‌های بیشماری به زبان عربی شیوا و گویا نوشته شده و با پاداش‌های بی ارزش هزاران روپیه به دانشمندان مسلمانان و مسیحی به عنوان چالش ارائه شده است، اما حتی یک نفر نیز در برابر چالش‌های آنان ایستادگی نکرد. آیا این نشانه‌ای از جانب خداوند نیست یا صرفاً ادعای پوچ انسان است؟ مردم حتی امروز نیز چیزهای زیادی در برابر مسیح موعود ادعا می‌کنند، اما هیچ کس در آن زمان این چالش را نپذیرفت. حضرت مسیح موعود علیه السلام واقعی از قبول دعا را به عنوان نشانه‌ای به نفع خود بازگو می‌کنند. اگرچه واقعه‌های بیشماری وجود دارد، من یکی را ذکر می‌کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند نشانه‌ای که در این ایام آشکار شد قبولیت دعا بود که در واقع به عنوان زنده کردن مردگان بود. جزئیات این به شرح زیر است. عبدالکریم فرزند عبدالرحمن که اهل حیدرآباد دکن است، دانش آموز مدرسه ماست. سگ هار او را گاز گرفت و او را به کسولی شهر در هماچال پرداش فرستادیم و در آنجا چند روز تحت معالجه قرار گرفت و سپس به قادیان بازگشت. اما چند روز بعد او شروع به نشان دادن نشانه‌های جنون کرد که شبیه گاز گرفتن توسط سگ هار است. او آبگریز شد و وضعیتش به سرعت رو به وخامت رفت. من از همدردی با این پسر بیچاره که از خانه‌اش دور بود عمیقاً متأثر شدم و اشتیاقی خاص برای او احساس کردم. همه فکر می‌کردند که پسر بیچاره در عرض چند ساعت می‌میرد. به ناچار او را از پانسیون خارج کردند و در اتاقی دور از افراد دیگر قرار دادند. او بسیار مراقبت شد و تلگرافی برای پزشکان بریتانیایی در کسولی فرستاده شد که در آن از او بپرسند که آیا درمانی برای وضعیت وجود دارد یا خیر. در تلگرام جواب داد که چاره‌ای برایش نیست. این بر احساس همدردی من نسبت به او افزود و به شدت نگران این پسر بیچاره دور از وطن بودم. دوستانم نیز اصرار داشتند که برای او دعا بکنم، زیرا وضعیت اسفناک که او باعث دلسوزی فراوان شد. من هم می ترسیدم که اگر در این شرایط وخیم بمیرد مرگش فرصتی برای شادی دشمنان فراهم خواهد کرد.
مخالفان غوغا می کنند و می گویند که ببینید ادعای قبول دعا می کنند ولی دعایش هیچ اثری ندارد. اینم بر احساس همدردی من نسبت به او افزود و به طرز فوق‌العاده‌ای متأثر شدم، چون این احساسی را که نمیتوان با اراده خود ایجاد کرد فقط میتواند توسط خود خداوند متعال ایجاد شود. هنگامی که چنین حالتی پیش بیاید آنقدر مؤثر است که به اذن خدا میتواند مرده ای را زنده کند. اینجوری مؤثر می شود. خلاصه شرط توکل مطلق بر خدا بر من واجب شد و چون نگرانی من نسبت به او به حد اعلای خود رسید و غم و اندوه بر دلم نشست، در این شرایط نماز خوانده شد و بر او غم و اندوه غلبه کرد. بیمار که به اندازه مرده بود شروع به نشان دادن علائم بهبودی کرد. او که این قدر از آب و نور ترسیده بود یک دفعه به سمت بهتر شدن رفت و گفت که دیگر از آب نمی ترسم. به او آبی دادند که بدون ترس از آن نوشید. سپس با آن وضو گرفت و نمازش را خواند و شب را خوابید. وضعیت وحشتناک و وحشی او ناپدید شد و ظرف چند روز به طور کامل بهبود یافت. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند ناگهان احساس کردم که جنون به عنوان مرگ به سراغ او نیامده است، بلکه نشانه‌ای از جانب خدا بود. افراد آگاه تایید می‌کنند که هرگز اتفاق نیفتاده است که فردی که توسط سگهار گاز گرفته شده و علائم معمول هاری را نشان بدهد زنده بماند. آیا دلیلی قوی تر از این وجود دارد که پزشکان متخصصی که رسما توسط دولت در کسولی منصوب شده اند در پاسخ به تلگرام ما به طور قاطع تایید کرده اند که اکنون برای عبدالکریم کاری نمیتوان کرده. علاوه بر این حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر علامت در رابطه با دکتر جان الکساندر دوی می‌فرمایند و این هم نشانه بود از طریق دعاهای من همان دکتر دوی که به دلیل شکوه و عظمتش در آمریکا و اروپا به عنوان پادشاه مورد ستایش قرار گرفت، از طریق این موبایل توسط خداوند ویران شد. بدین ترتیب خداوند عالمی را در برابر من تعظیم کرد. این واقعه در تمام روزنامه‌های برجسته جهان شهرت بین المللی پیدا کرده و به موضوعی برای عموم مردم و نخبگان تبدیل شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام نشانه دیگری را که به او نشان داده شد ذکر می‌کنند و می‌فرمایند مولوی غلام دستگیر کسوری به اختیار خود به من وارد دعوه شد و در کتاب خود دعایی نوشت که خداوند بر هر کس دروغ می‌میرد. این یک موبایل یک طرفه بود. پس از چند روز از اقامه این دعا همان مولوی روحانی هلاک شد. افسوس که این چه نشانه یه بزرگی برای روحانیون مخالف ما بود اگر تفاهم داشتند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان نشانه دیگری از چگونگی حمایت خداوند متعال از او یاد می‌کنند. می‌فرمایند برای یک انسان منصف کافی است آنچه را که مولوی غلام دستگیر کسوری در کتاب خود نوشته است بخواند. چگونه به شیوه خود به من وارد مباهله شد و در رساله فیض رحمانی آن را اعلام کرد و چگونه او تنها چند روز بعد به پایان خود رسید. همچنین مورد چراغ دین جامو است که به شیوه خود با من وارد مباهله شد و دعا کرد که خداوند هر کس از ما دروغ بود مرگش دهد. او تنها چند روز بعد همراه با هر دو پسرش بر اثر طاعون درگذشت. این روحانی دیگری از جامو بود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند من به ایرادهای گوناگونی که قومم بر من وارد می‌کنند اهمیتی نمی‌دهم و اگر از ترس آنها راه اقرارها کنم کفر مطلق است. خودشان فکر می‌کنند که خداوند به مردی از خود بصیرت عقلانی عطا کرده، راه را به او نشان داده، گفتگو و گفتارش را به او منت نهاده و هزاران نشانه برای اثبات حقانیت او آشکار ساخته است. چگونه ممکن است که از روی خود را از آن خورشید حقیقت برگرداند با اینکه نظر مخالف یک دشمن را چیزی مهم بداند؟ نمیتوان تحت تاثیر سخنان دیگری قرار گرفت و حقیقت را رها کرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند به علاوه من از این که
مخالفانم اعم از داخلی و خارجی تماما به تهمت زدن به من اختصاص دادند ناراحت نمی شوم، زیرا این نیز یک نشانه معجزه عصا را به نفع من ثابت می کند. اگر مردم به من تهمت می زنند این نشانه معجزه عصا به نفع من است. دلیل آن چیست؟ دلیل آن این است که اگر من در درون خود هر نوع شری را داشته باشم، بسیار بدی که ادعا می کنند و هستم، همانطور که آنها ادعا می کنند یک متخلف، یک دروغگو، یک دجال، یک فریبکار و فاسد بین مردم انشقاق ایجاد کرده ام. من شرور و فاسق هستم و من نزدیک به 30 سال است که دروغ را به خدا نسبت داده ام و در مورد افراد خوب و صالح سخنان ناسزا گفته ام و در روح من جز فساد و شر بدخواهی و خودخواهی چیزی نیست. و اگر من برای فریب دادن دنیا یک تجارت را انداخته باشم، اگر به گفته آنها خدایی نکرده من حتی به خدا هم ایمان ندارم، اگر بدی در من نباشه و تمام گناهان دنیا را در دست داشته باشم و روحم از هر نوع بدی اکنده باشد، اگر مال بسیاری را غصب کرده ام آنگونه که مردم میگویند و بسیاری را که پاکیزه فرشتگان بودن مورد آزار قرار داده ام و اگر در هر بدی و فریبکاری از همه پیشی گرفته باشم و چه رازی در پس این است که هرچندی من شریر، خیانتکار و دروغگو بودم، هرگاه شخص به اصطلاح قدیس برای مقابله با من برمیخواست خودش نابود میشد و هر کس با من مباهله کرد خودش هلاک شد. هر که مرا نفرین کرد خود طعمه لعنت خود شد و هر کس علیه من در دادگاه شکایت کند خودش شکست خورده است. ظاهرا همه بدی ها در من یافت می شوند، اما هر کس در برابر من ایستاد خودش کشته شد و من پیروز شدم. چقدر این ادعاها علیه من عجیب است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در همین کتاب دلایل این وقایع را مشاهده خواهید کرد. کتاب در مورد بحث حقیقت الوحی، فلسفه وحی است که نمونه های فراوانی از این نشانه ها توسط حضرت مسیح موعود علیه السلام ارائه شده است. اگر کسی این کتاب را بخواند نشانه های بیشماری پیدا می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند در هنگام چنین برخوردهایی باید چنین می شد که خود من هلاک می شوم یا سایکه می خورم. اصل این است که حضرت مسیح موعود علیه السلام در صورتی که صاحب همه این بدی ها می شد باید مورد ضرب و شتم قرار می گرفت. علاوه بر این نیازی نبود که کسی در برابر من بیستد، زیرا خداوند خود دشمن جنایتکار است. اگر مسیح موعود علیه السلام چنین ستمگر بود خداوند او را دشمن می گرفت. خداوند نمی خواد هرج و مرج را در جهان گسترش دهد. بنابراین به خاطر خدا فکر کنید چرا برعکس شده است، چرا به اصطلاح پرهیزگاران هنگام مخالفت با من هلاک شدند و چرا خداوند در هر برخوردی مرا نجات داد. آیا این یک معجزه به نفع من نیست؟ ادعاهایی که این گونه افراد به حضرت مسیح موعود علیه السلام می کنند معجزاتی به نفع او می کنند و از این رو صدق ایشان را ثابت می کند و از این رو سپاسگزارم که حتی بدی هایی که به من نسبت داده می شود نشانه معجزه عصای من را ثابت می کند. با وجود این چند نمونه از اساره حضرت مسیح موعود علیه السلام را به اختصار خدمت شما عرض کردم. افسوس که اگر مخالفان کتب حضرت مسیح موعود علیه السلام را بخوانند و شاهد یاری و نشانه هایی از خداوند متعال در حمایت از او باشند، همانطور که اشاره کردم این نشانه ها را نمیتوان در صفحات خلاصه کرده، بلکه نیاز به کتاب های زیادی دارد. مخالفان باید به نیاز زمان پی ببرند. در واقع با توجه به شرایط کنونی ما، علمایی که ادعایی را مطرح می کنند خود اعتراف می کنند که این دوران مستلزم مصلح و رهنماست. با این حال آنها نه تنها فرستاده خداوند متعال را رد می کنند، بلکه به گمراهی مسلمانان ادامه می دهند.
آیات آسمانی محقق شد و پیشگویی های پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برآورده شد، اما با این همه بدبختی آنهاست که در این امر تأمل نمی کنند. اگر مسلمانان امروز به این حقیقت پی ببرند که همانا مسیح و امام مهدی که قرار بود ظهورشان باشد ظهور کرده است و او عاشق و خادم واقعی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم است و وارد شدن به بیت او به واسطه امری واجب است، دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم است و اگر مسلمانان با کمال وفاداری وارد بیت او شوند برتری خود را در دنیا تثبیت می کنند وگرنه حالشان به همین صورت باقی می ماند. اگر حضرت مسیح موعود علیه السلام را بپذیرند می توانند مشمول عنایات خداوند متعال شوند. خداوند متعال به ایشان عقل و شعور عنایت فرماید. احمدی ها در ماه رمضان ضمن دعا برای خود دعا کنند تا جماعت از هر گونه نابسامانی مصون بماند و برای امت اسلامی نیز دعا کنند که خداوند چشمانشان را بگشاید و از ظلمات بیرون آورد و بدانند که کسی که مقام پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را به عنوان خاتم الانبیا درک می‌کنند در واقع حضرت میرزا غلام احمد قادیانی علیه السلام و حضرت مسیح موعود علیه السلام و امام مهدی و نیز جماعت آن حضرت است. احمدی های مقیم پاکستان باید به ویژه‌ای برای شرایط عمومی کشورشان دعا کنند و همچنین برای احمدی های پاکستان دعا کنند. خداوند متعال کشور را از شر رهبران خودخواه که تنها به دنبال اشایه شر و فساد هستند حفظ کنند. همچنین برای احمدی ها در بورکینافاسو دعا کنید. خداوند متعال آنها را از هر نوع بدی حفظ کند. به خصوص احمدی های بنگلادش را به یاد بیاورید، برایشان دعا کنید. هر جمعه آنها همیشه با نوعی خطر روبرو هستند. برای احمدی ها در سراسر جهان دعا کنید. خداوند متعال هر احمدی را از هر نوع بی‌نظمی و بدی حفظ کند. خداوند متعال به هر احمدی پایداری عطا کند و بر ایمان و اعتقادشان بیفزاید. همچنین برای نجات جهان از نابودی دعا کنید. شرایط قانونی جهان به گونه است که در گودال آتش ایستاده اند. آنها نه تنها به سمت جنگ‌هایی می‌روند که ویران می‌کنند، بلکه به دلیل آسیب‌های اخلاقی که به اوج خود رسیده است و همچنین به دلیل ترک خدای متعال می‌تواند مورد غضب خداوند متعال نیز قرار گیرد که در نتیجه آن نازل می شود. عذاب او بر آنهاست. خداوند متعال احمدی ها را از هر گونه بدی و بی‌نظمی محفوظ بدارد و احمدی ها را در انجام وظایف و تکالیفشان توفیق دهد و با حفظ آنها از انواع بلاها پناه و حفظشان گرداند. همچنین اعلام می کنم که از دیروز 3 فروردین هفته نامه بین الملل الفضل تقریبا 2 بار در هفته شروع شده بود به روزنامه تبدیل شده است. بنابراین کسانی که اردو می دانند باید این را تا حد امکان مطالعه کنند و بخرند و سابسکرایب کنند. خداوند متعال همه را توفیق دهد که از آن بهره مند شوند و به کسانی که برای الفضل می نویسند خداوند توفیق بدهد که مطالبی برجسته بنویسند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر